سلام و درود به همه دوستان عزیز، چه خبر و خوبید؟ خیلی خوش اومدید مکان خودتون. برشم دوام بازی مانتم بلید و یادتون باشه تو پارت قبلی بازی بود که ما تونستیم دوتا شهر تجاری رو اینجا بگیریم و به نام خودمون بزنیم. یه جوری دیگه الان پادشاه دوتا شهر بزرگ هستیم و داریم سود خیلی زیادی برمیداریم. همونطور که میبین من نه تنها دارم هزینه ارتشم پرداخت میکنم، بلکه چیشم دارم توی جیبم میذارم که خیلی عالی هستش. چیزی که داره به ذهنم میرسه اینه که این جنگ که اینجا داریم و بریم بعدش جنگمون تو همونجا میتونیم بچه سربازامون رو به عنوان محافظ شهرامون بذاریم، بعدش با چند تا سوار نظام یه راهی پایتخت بشیم. وقتی که به پایتخت رسیدیم میتونیم یه چند تا مغازه بخریم، به کاروان تجاریمون یه سر بزنیم. متاسفانه باید بگم که کاروان تجاریمون حمله شده و الان داره استراحت میکنه تو اینجا. خب بچه حتما بهش سر میزنم. میخوام تا چند پارت آینده که کلنتارمون به 4 رسید، در واقع شهرت خاندانمون به 4 رسید و تونستیم پادشاهی خودمون رو بسازیم، دیگه پولمون هم به 1,000,000 برسه و دیگه آماده جنگ خیلی بزرگ باشیم. اوکی، حالا که از اینا بزنیم یه جنگ خیلی زیبا دارم میبینم. 1200 نفر سربازه ما هستش، 700 تا هم سربازه این بربرها هستش. اینجا ما امپراتور گاریوس رو داریم. همینطور یه دختری هستش که من همیشه اینو دارم میبینم و هیچ گونه آشنایی باش ندارم، رابطه‌ام باش خیلی خوبه، رفیقش نیستم متاسفانه و دارم میبینم که این بچه ها همسرش گاریوسه. نکنه این مادر زنمون؟ آره دیگه بچه ها، دخترش نادیاست، پس میشه مادر زن ما. خب اگه اینجوری باشه بچه ها، حالا نمیخوام بگم اینجوریه اونجوریه، مادر زن بدی نداریم، رابطه خوبی باشه، ولی باید باش رفیق بشیم. همینطور بچه ها به نظر میاد با امپراتور رجی هم رابطه خوبی داره، دوست هستن با هم. اصلا مادر زن به این میگن دیگه، من چی بگم آخه؟ خب اگه موافق باشید بچه‌ها این جنگمون رو با هم یه بریم، بعدش به یه سری چیزا دیگه هم میتونیم با هم یه نگاهی بندازیم. فکر کنم جنگ رو بتونیم یه کاریش کنیم. تعدادمون خیلی زیاده، بالاخره سربازای ما رومی هستن و اینا هم بربر. خب حالا اینجا میتونیم فرماندهی سوار نظام رو به عهده بگیریم، فرماندهی تیرکمون دارمون رو به عهده بگیریم. من ترجیح میدم بچه‌ها 32 تا سوار نظام رو بردارن که بزنیم بریم برای فرماندهی. متاسفانه اجازه نمیده که فرماندهی پیاده نظام رو به عهده بگیرم که تعدادشون 400 نفره بچه‌ها، 400 فاکینگ نفر. خب کل سوار نظام من بیفته دنبال من ببینم شما کجا هستی، نکنه اینا قراره باشن. به نظر میاد بچه‌ها یه سری سوار نظام بربرم بینمون هستش و هممون خب میدونی رومی نیستیم. کجا داریم این مردک بذار عبور کنیم از اینجا. ما قراره جناح چپ رو بگیریم یا قراره بریم سراغ جناح راست؟ فرماندهمون بهمون چیزی نگفته. خب بچه مادر زنمونه فرماندهمون که گفته برو سمت جناح راستمون و مازه به جناح راستمون باش، اصلا نگرانش نباش، کاریش میکنیم. اینجا هم که سربازامو داریم میبینیم که الان حرکت میکنن بچه. پیر نظام سفید پیر نظام ما هستش، پیر نظام قرمز هم که خب برای امپراتوری گاریوس هستش. البته دیگه ما هم عضوی از پادشاهی اینا هستیم و خب اینا که بالاخره پدر زنای ما هستن دیگه. وضعه چجوریه؟ به نظر میاد بچه اونجا 10 تا سوارکار دارن، 10 تا همون سمته باشه، اصلا نگرانش نباشید. دوستان که بچه با این 35 تا سوارکار بریم سراغشون و ببینیم با این نیزمون میتونیم کاری کنیم. شاید بعد نباشه که چند تا جولین به سمتشون پرتاب. من متاسفانه میسه زیبایی بودی که انداختیم زمین. خوبه اینم از تو پسر، شده دمیجی میزنی جولینم. البته اسکری خوب جولینمون بالاست دیگه. خب من ترجیح میدم تبر دو دستمون رو ورد. نه بچه ها تبر به درد نمیخوره. مولد فرماندهشون رو زدیم بچه ها، فرمانده اصلیشون بوده، فرمانده اصلیشون بود. خب اینا دارن جولین پرتاب میکنن، خودشون هم شتر سوار هستن. من بچه ها شتر سوار رو تا حالا ندیده بودم تو این مود. اینم از تو که نمرد. نه متاسفانه. خب نیزمون توی رنج کوتاه بچه زیاد جالب نیستش، وقتی که خب قسمت تختش میخوره نمیتونه زیاد دمیج بزنه. بگیر مردک، ولمون کن دیگه با اون جولیناتون، چجوری هم دارن هدف میگیرن. اصلا نمردن اینا. خب به نظر میاد اینجا درگیر شدیم بچه‌ها. سمرزان بیفته دنبال من، بیا سعی کن که بهشون برسیم. نذارین باهاش شما رو اینجوری سوراخ کنه. خب بگیر چجوری میستادم همه رو بچه. خب اینجا رو که سرنزبان چجوری داره آرچارچه خورد میکنه، کل سرنزبان بهشون حمله کنید، اجازه ندید که استراحت کنن. تو همه رو دستمون رو برداریم و ما هم بهشون بتازیم. زود باشی سربازا به جنگید دیگه، همه رو بزنید. خب به نظر میاد تیر کمندارشون بچه دارن عقب نشینی میکنن. این جنگ که سوار کنن اون از پشت بهشون رسیدن و از اونجا که بچه فرمانده اصلیشون از دست دادن یه خورده انرژیون داره میفته. آره فرمانده اصلی که نباشه سربازا نمیتونن درست بجنگن. این هم از تو کل سوار نظام ما بیفتی دنبال من. میگم بچه ها میخواد چیکار کنه؟ نکنه میخواد یه تجدید گوا کنه؟ احتمالا آره بچه ها نیروی کمکیش توی راه هستم و داره سعی میکنه که به نیروی کمکیش برسه. خب این هم از تو. آره اینجور چه تیرکمون دار داره سوار نظام، بهتر که اینجور داغون کنی و اجازه ندی که با این تیرکمون داره اذیتم رو کنن. خب بزنم اوضاع چجوریه بچه ها؟ الان نزدیک به 300 سرباز اینجا توی مپ داره و خب ارتشش یه جوری میشه گفته که داغون شده. وقتی که فرمانده نباشه که کسی نیست که اینا رو کنترل کنه. چهار جا بزنید تا جایی که میتونید از اینا بزنید.
بذارم هم نیزم رو بردارم بگم داستان چی هم از جولین هم باید فورم با جولین کار کنم که خب اسکلامون بیاد بالا. یه چند تا سوارکار اونجا داره و چند تا هم سوارکار اونجا کل سمر زمان بیفتی دنبال من. همچنان فرماندهمون یا مادر زنمون داره میگه که از جناح راست محافظت کن نذار بارشونمون برسن نگرانش نباش. سوار نظام بهتر که هر چه زودتر برسه اینجا و اجازه ندیم که سوارکارشون بیان جلو. خب تعداد سوار نظامش اینجا 15 تا هستش. قرار یه جنگ بزرگ اینجا ببینیم. پیاده نظامون هم که داره به سمت پیاده نظامشون حرکت میکنه نیروی کمکشون رسیدن و من دارم سوار نظامشون میگم که بچه‌ها داره تلاش میکنه که از پشت آرشارمون در بیاد. نده که خب 150 تا تیر کمان داره که اینجا هستیم مانور بدم. ولی من همچنین اجازه بهشون نمیدم. تبرمون رو ورداریم. کل سوار نظام اینجا پشتمون هستن عالیه و اگه موافق باشید بزنید بریم تو دلشون. بزنید بریم تو دلشون که متاسفانه خورد به شیلدش. این نومرد و این پسر این نیزی دورشون من شخص خیلی خفنم. من احتمال داره که از این بربری چند تا سوارکار بگم. پسر چه بد می جنگن اینو مخصوصا با این نیزایی که تو دست من همیکشون هستش. واقعا جنگجوهای بزرگی هستن. کل سمر زمان بتازید و اجازه ندی که کاری کنن. این نادیا نیستش. این حالی که من چون نادیاست خود نادیاست که خب از این نظر فرماندهی منه بهتر نیست کنار خود من حرکت کنی. میتونن تو رو بزنن و بهتر که خیلی مواظب باشی. نمیخوام بچه‌مو به دنیا نیامده مشکلی پیش بیاد. نظر این رومی رو ببین نامرد. این رومی بوده شو بچه دیدید رومی که داره ما خیانت میکنه. من خودم اینجا به جهنم میفرستم. کسی که به ما خیانت کنه باید مستقیم به جهنم بره که الان اصلا بهش برسه. کمرمو بده. کمرمو بده. نم چی میگی آخه؟ بین جا بین نزدیک بین جا. آها اینم از این. خب یه خود زیادی اومدیم جلو. من ترجیح میدم که همیشه از پشت پیاده نظاممون در بیام و اجازه بدن که 450 تا پیاده نظام از همین جلوتر برین. جا هم که فرماندهمون داریم ببخشید مادر زنمون رو داریم و گریس رو من نمیبینم این وسط. سربازامون میخوان درگیر بشن. آره بچه‌ها کل سمر نظام بیفتید دنبال من. به نظر میاد فرمانده پیاده نظاممون رو از دست دادیم. اینجوری انرژی پیاده نظاممون خود کم میشه. اینجا پیاده نظام خیلی زیادی دارن میبینم. سوارکارشون داره سعی میکنه که به آرشارمون برسه. بچه‌ها سه تا سوارکار نمیتونه کاری کنه. اگه موافق باشید بزنید ببینیم تو دل پیاده نظامشون و بهشون اوه چه دمیجی زد. وای اسمم الان میفته. خب سوار نظامون داره خوردشو میکنه. کل سوار نظام بتازید به سمتشون. از اونجایی که بچا اچ پی سوارکارامون اچ پی اصلا خیلی کم هستش من ترجیح میدم میخورده رقم نشینی کنم. نومرد اون داره با جنبلی ما رو میزنه. اینجا هم که همچنان یه سری آرچرا رو داره که خب سوار نظامون خودشو میزنه شما بچا نه بعد مشکلی پیش بیاد. این نومرد رو ببینید پسر چه شمشیرای خمیده ای دارن. کلا همه چی اینا خمیده است نیزشون همه چی. خب ببین سربازامون چه جوری دارن میجنگن. اگه اینجوری باشه بچه‌ها چون که اچ پی اصلا خیلی کمه ترجیح میدم با نیزمون یه خورده مانور بدم و اجازه ندم که خیلی بهمون نزدیک بشن. نمیخوام از اسب بیفتم زمین. سوار کنمون خوردشون کردن. این شاید اوه کم مونده بود سرباز خودی بزنم. کم مونده بچه‌ها جوینمون تمام شد. بس سبر دو دستم رو بدید به من و بذار بین کمرمون یه خورده مانور بدیم. میشه جالب در مورد کمر دو دست هستش اینه که بچه‌ها میتونه چندین سربازو با هم بزنه که اینو خیلی دوست دارم. احتمال داره این پارت بچه‌ها راهی شمال بشیم و یا یه تبر بخریم یا یه گرز بخریم. خیلی دارم به این قضیه فکر میکنم که یه خورده نحوه جنگیدنمون رو عوض کنیم که حالا خوردم تنوع باشه. اینم از تو خرم بشینی کنم. این نامر او چجوری شارژ داد نیزه دارمون. سهانزامون چجوری شارژ دادش. ایوه همشون افتادم. اگه اونم بزنیم یه جوری میشه گفتش کارشون تمومه. خب این نامرد نذاشتی که من بزنم. با این دوستش بزنه ما مردیم که با چیش دریجی بیزنه نامرد. نه من نمیدم شده بچه من نمیدم شده. خب آیا تموم شد جنگمون؟ بله تونستیم پیروز بشیم. تبریک میگم سربازان من شما تونستید افتخار بیافرینید. آمار جنگیمون اینجوری بود که 87 نفر از ما رو زدن. 653 نفرشون رو زدیم که میتونم بگم که بعد نبودش یه خورده شهرت بهمون داد و اینجور چیزا. این کیه بچه‌ها؟ این آره دیگه مادر زنمون دیگه. ما بعد باشه خود رابطه بهتری داشته باشیم. من گفته که کمک تو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. در واقع این مارچ این دختره ساخته. تو زندانی من نیستی. آزادی که بری بذاری خود اسکیل 4 من بیاد بالا. تو زندانی من هستی. 72 تا زندانی دیگه هم که داده. همه رو بدید بهم. دان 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 دان. و غنیمت‌های جنگی که میتونم بگم بچه‌ها غنیمت‌های با ارزشی داده. تعدادشون هم خیلی زیاده. احتمالاً که خب بتونیم یه سودی هم از اینجا به جیب بزنیم و اگه موافق باشی که بچه‌ها دیگه من ارتشو بی خیالشم سری برسیم اینجا. میخوام هر چی که داریم بفروشیم بعدش راهی پایتخت بشیم یا همون مغازه هامون رو بخریم. خب اینجا هم که 22000 تا سکه دیگه هم دادش. اوضاع نگهبان اینجا چجوریه بچه‌ها؟ اینجا من میگم که 24 تا نگهبان داریم. زیاد نگهبانی نداره اینجا. خب بذارید بچه‌ها بگم که شهرمون هم یه سری بزنیم این داستان چیه. اینجا رو ببینید چجوری دارن ارتشمون رو داغون میکنن. من اجازه فرار بهش نمیدم. اگه سرعت هم میرسید بهش میگرفتمش. 234 تا سرباز داره. اگه بگیرمش بچه‌ها قرار داریم تو این جنگ خیلی زیادی ببریم.
اینجا هم که این دختر گفته سورنا یه مدت که هم دیگر رو ندیدیم، خب ما اصلا رابطه خوبی هم که داریم، چطور رابطه هم با تو این همه خوبه نمیدونم. خب تو که میدونی ما توی جنگ هستیم، چطور جرأت کردی وارد سرزمین ما و مخصوصا سرزمین من بشی؟ بچه اگه موافق باشید بزن ببینیم من شکست دادن این میگم که یعنی توی جنگی هستش دمش گرم و دیگه بزنید ببینیم برای استراحت کردن که فکر کنم بچه تو این چند پارت آخر که واقعا زیادی جنگیدیم. یه پیشنهاد آزادی داریم، میخواد 2000 تا سکه بده. نه من دوست ندارم 2000 تا سکه بده که اینو آزاد کنم. اوضاع نگهبانمون هم که اینشا بچه تعداد نگهبانمون داخل این شهرمون زیاده، 82 تا نگهبان واقعا زیاده، پس بدی حرکتی بزنیم. میخوام به اوضاع نگهبانمون یه نگاهی بندازم ببینم اصلا میتونیم کل سربازامون رو به اینا بدیم و سربازا اینا رو بگیریم، چطور میتونیم همچین حرکتی بزنیم. موندم به جز سوارکارایی که اینجا داریم یه چند تا سوارکار نگه داریم که خب از خودم محافظت کنم و اگه سربازا رو دیگه بدیم بره. خب اینم از این و اینم از این، کل سربازا رو من میفرستم بره. همینطور چند تا هم که خب نگهبان هستش. نادیا کجاست؟ من نادیا رو نمیبینم اینجا. آینه ها ایوان ایوان. خب اوضاع چجوریه بذار ببینم بچه‌ها. 18 تا نگهبان داریم و نگهبانای شهرمون به 400 نفر رسیده. ایوان دیگه نگرانی ندارم، احتمالاً بتونیم یه کاریش کنیم. خب حالا مسئله اینه که می‌خوام مغازه‌مون از کجا بخریم. مغازه‌مون رو احتمالاً بعد از اینجا بگیم که پایتخت این رومیای قرمز هستش و یه شهر تجاری بزرگی که خب کاروانای زیادی از اونجا حرکت می‌کنن. اینجا هم که دوباره یه پیشنهاد آزادی هستش، باشه حالا مشکلی نداریم. اوضاع طلامون هم اینجوری که بچه یه خورده به نظر میاد من ضرر دارم میکنم. چرا اینجوری شده؟ هزینه ارتش و هزینه نگهبانمون زیاد شده به نظر میاد. خب اگه اینجوری باشه که میتونیم وارد شهر بشیم و ببینیم آیا چند تا مغازه میتونیم پیدا کنیم که برای فروش باشه. به نظر میاد شهر بزرگی ها رو بچه اینجا شهر خیلی بزرگی باید باشه. این که داره داخل شهر میچرخه یه دونه لژیونره. ایول بچه داره نگهبانی میده، من تا الان همچین چیزی ندیده بودم. و ببینیم داخل شهر یکی میتونیم پیدا کنیم. ما اینجا سه تا مغازه داریم. خب یکی که مغازه پوست هستش، تا حالا همچه مغازه ندیدم. همینطور اونجا دونه میخونه داریم و یکی هم که زیور آلات و نقره اونجور چیزا باید باشه. بچه من تا حالا همچه مغازه ندیدم. آهنگریه یا چی؟ بذاریم داخل این داستان چیه؟ من تا حالا همچه مغازه ندیدم. شما چی تولید میکنید؟ بچه ها داره فکر کنم زیور آلات و آیتم های تزئینی تولید میکنه. باشه به نظر میاد مغازه خوبی باشه. ای مرد ای برده چطوری خوبی؟ من دوستم که این مغازه رو اینجا بخرم. گفته که 15000 تا قیمت این مغازه هستش. بچه‌ها این گرون‌ترین مغازه‌ای هستش که تا حالا دیدم. باشه من چیکار کنم؟ مشکلی ندارم. گفته که حالا می‌خوای چی تولید کنی؟ من ترجیح می‌دم که اینو عوض نکنی و همین که داری تولید می‌کنی دو ادامه بدیم. اینجا هم گفته که نقره‌های معدن اینجا تبدیل به جواهرات با ارزش میشه. جالبه من چیزی که می‌خوام تولید کنم. حس می‌کنم بچه‌ها این مغازه قراره سود خوبی به ما پرداخت کنه. خب هی باز داره ما رئیس میگه ایول ایول همینجوری کار خوبتون رو ادامه بدید و سعی کنید که خود من سود پرداخت کنید. جدا میگم اینو یه خود دوزه جالبی نداریم الان. خب دوتا مغازه که اون ور هستش بچه ها، بزنیم از کجا میتونید به میکنه دست پیدا کنیم. اینجا چیه؟ اینا کی اینجا؟ چطورید؟ چی میخوای از من؟ من فقط داشتم از اینجا میگذشتم. چه اتفاقی اینجا افتاده؟ حالا که داری میپرسی، ما اینجا مراقب افرادی هستیم که صادق هستن و مطمئن میشیم کسی به مغازه های اونا حمله نمیکنه یا اونا رو اذیت نمیکنه. حالا اونا هم میتونن به ما چند تا سکه برای تشکر کردن پرداخت کنند و ما میتونیم کارهای کثیف انجام بدیم، باعث بشیم که خب کسی مالیات پرداخت نکنه. عجب آدمیه این. به هر حال ما دستوراتمون رو از لارینوس میگیریم نه کس دیگه ای. حالا برو گم شو. که اینطور بچه اینجا به نظر میاد دارن راهزنی میکنن. این رسم راهزنیه دیگه، دارن برای سر امپراتور گاریوس شیره میمانن. این زیاد جالب به نظر نمیرسه. ای مدک چطور جرأت میکنی که اینجوری از ما دزدی کنید؟ خب اینم که داره همونا رو به ما میگه. یاره اونجاست همین لوک، من داشتم اینجوری نگاه میکردم. همین این اتفاقی که میفته ای دوست. اینجا منطقه ماست و ما فقط به این حالا یاروی که گفتش لارینوس قرار رو جواب بدیم. من از کسی دستور نمیگیرم، تو نمیتونی ما چیزی بگی. خب جنگمون شروع شدهش، برادرمون داره ازمون محافظت میکنه. بزنش نه اون آمد رو بزن. ایول ایول مردش. خوبه خوب این لارینوس بچه رسما داره اینجا راهزنی میکنه، باید جلوش رو بگیریم. حتما حتما باش یه صحبتی میکنم. و اینجا هم که داریم یه رقص زیبا یا موزیک زیبا رو میبینیم. ایول ایول عالیه. چجوری میتونم اینا پول بدم؟ کاش بچه اجازه میده که خود بهشون پول بدیم یا ازشون تشکر کنیم. متاسفانه همچین اجازه رو بهمون نمیده. خب اگه موافق باشید دیگه بزنیم بریم سراغ میخونه که نتونستم پیداش کنم. از اینجا باید بریم به سمت میخونه.
سر شاید راهش طولانیه. خب فکر کنم بچه بعد اینجا باشه. آره آره تولیدی اینجا هستش کنار مغازه. اینجا کسی نیستش. خب من علاقه دارم که این مغازه رو بخرم. من سورنا هستم و آیا این مغازه رو به ما میفروشی؟ دوباره 15,000 تا گفته قیمتشه. باشه مشکلی نمیبینم. به نظر میاد مغازه اینجا بچه قیمت زیادی دارن. حس میکنم که قرار سود خوبی هم بهمون پرداخت کنن، چون میدونی بچه اینجا هم از راه دریا بهش راه هستش هم از راه زمینی، که خب از اینجا سود خوبی قرار به دست بیاریم. دوباره اینجا هم که دارم موزیک میزنم بسیار جالب هستی. چطور میتونم به اونجا راه پیدا کنم؟ با پای پیاده نمیخوام برم، پس بی بچه اینجا رو دور بزنیم. این مغازه رو که میخریدیم خوبه. قبل این دنبال یه مغازه دیگه. همه اینا تقصیر رجی یا بچه. من قبلا مغازه خریده بودم، متاسفانه رجی کل مغازه‌مون رو مصادره کرده و یه روزی من بهش میگم بچه بهتون گول میدم یه روزی هرگشو میذاریم کف دستشو بهش حمله میکنیم. خب این هم یکی مغازه هستش. باید با این صحبت کنم. دختره من سورنا هستم و میخوام این مغازه رو از تو بخرم. دوباره 15,000 تا گفته که قیمتش هست. مشکلی ندارم. این وایکینگ ها اینجا چیکار میکنن؟ این هم بچه دوباره راهزن هستن. شاید راهزن داره این شهر. هرجوش رو نگاه میکنی بچه راهزنه به خدا. شاید من نباشه که همون حرف رو گفته دیگه. میگه من دارم به این شخص خدمت میکنم. نه این باید بچه به این شخص دیگه داره خدمت میکنه. آنتونیست کت نمیتونم پیداشون کنم. میدونی بچه این افرادی که داره میگن رو نمیتونم پیدا کنم. اینجا هم که دربار خود گاریوس هستش و اجازه ورود بهش نمیدن. باشه دیگه مغازه‌مون که خریدیم بیاد بزنیم بیرون. فعلا در مورد این راهزنا تو این شهر نمیخوام کاری کنم. حتما به شهر خودمون یه سر میزنم. داستانش نه اجازه بدیم که اینجور راهزنا برای خودشون بگردن. خب سه تا مغازه اینجا داریم درسته. میتونیم یه مغازه دیگه هم همچنان بخریم. بزنم کاروان تجاریمون دقیقاً کجا هستش. من اینجا رو دوباره مارک کنم. روتایی یه همچین اسمی داره. اینها اومده اینجا باشه. بزنیم ببینیم بهش سر بزنیم ببینیم داره چیکار میکنه. متاسفانه کاروان اونم که بهش حمله شده. اوه بچه این روزنا بهمون حمله نکنن. کی بهمون جنگ داد؟ ازرای بهمون الان جنگ داده. خب جالبه ازرای بهمون الان جنگ داده و اولین جایی هم که قرار بهش حمله بشه همین مغازه هستش که من دارم. باورم نمیشه بچه این شهری که من خریدم قرار بهش حمله بشه. چطور ممکنه؟ حالا میلیوس یا مادیوس برای خودش یه ارتش جمع کرده. شاید بهتر باشه که به این آبیو درخواست صلح بدیم که مغازه هامون و ببخش شهرامون توی امنیت باشن. رابطه من با یکی بهتر شده که من نمیشناختمش. به نظرم یه دوباره یه لشکرکشی داریم و یکی هم از زندانمون فرار کرده. باشه دیگه چیکارش میشه کرد؟ حالا میتونم دوباره از اینجا مغازه بخرم. آیا کسی اینجا مغازه میفروشه؟ من میخوام ورکشاپ تو بخرم. گفته که دوتا مغازه دارم. کدومشو میخوای؟ آبجوسازی یا اینکه زیتون؟ اگه بخوام آبجو رو بخرم که گفته 14,000 قیمتش هستش. زیتونم همینطور. بذارید بچه یه لحظه بذارید من به داخل تجارتشون یه نگاهی کنم ببینم آبجوز چجوریه. آبجو خب اگه قیمت پایینی داشته باشه شاید بچه همینو بخرم. بذارینم خب اینجا تعدادش زیاده و دارم میگم که قیمتش میشه گفته که متوسطه. قیمتش میشه گفته که متوسطه. شاید بهتر باشه بچه همون زیتونه رو بخریم. امیدوار باشیم که سود خوبی بهمون بدن دیگه. من میخوام زیتون رو بخرم از 14,000 تا. ایول دمت کن. این آخرین مغازه بود که میتونستیم بخریم. بعدش هم که کاروان تجاریمون که اینجا گیر کرده بیا توی پارتی من. آیا کسی هم داریم که بتونه تجارت کنه؟ میخوام کاروان تجاری رو دوباره راه بندازم. کسی نیست؟ واقعا کسی نیست؟ حالا بچه اگه موافق باشید میتونید چند تا کاروان تجاری از اینجا راه بندازیم. خب میخوام سربازشو این بار خوب بخرم که بهشون حمله نشه. 22,500 تا هر پول بدیم و این دختر بره برای تجارت کردن. نظرتون چیه؟ دارم به این قضیه فکر میکنم که شاید بعد نباشه که بعدن اونم برای تجارت کردن بفرستیم. بذارم اسکیل چجوریه. اسکیل تجارت کردنش بچه به نظر میاد خیلی بالا هستش و احتمال میدم که مشکلی پیش نیاد. بذارید چند تا اسکیل براش انتخاب کنم. خب اینم از این یک خودم به تاکتیکای نظامی شو. اینم از اینجا پیاده کنیم. خب حالا اگه موافق باشید یه دونه هم میتونیم کاروان تجاری با برادرم را بندازیم. دوباره یه کاروان میخوام با سربازای خوب. 22,500 تا قیمتش هستش و برادرم میخوام بفرستم. خب اوزامون چجوریه؟ احتمالا پارتی سایز ما یه خورده کاهش پیدا کنه. بله 140 تا میتونیم سرباز استخدام کنیم. یه خورده بچه به نظر میاد کم شده. البته لژیونرامون رو داشته باشیم قضیه دوباره درست میشه. ببینیم این یه اوضاع چجوریه. کاروان تجاریمون رفتم برای تجارت کردم. فعلا احتمالا مغازه‌مون زیاد سودی برامون پرداخت نکنه. به مرور زمان این قضیه درست میشه و
کافی که خورده بهش فرصت بدم، جمع که گاریوس داره میجنگه به این شهرشون یا به این قلعهشون حمله کرده با 550 تا داره اینجا میجنگه. بچه ها جنگ شروع شده، امیدوارم که بتونه پیروز بشه. همین، امیدوارم که بتونه پیروز بشه. تلفات زیادی تا این لحظه داشته. اینجا هم که کاروانی تجاری اون رو داریم میبینیم. ایول ایول، اگه گاریوس تونست این قلعه رو بگیره، من درخواست صلح به اینا نمیفرستم. اگه اینجا شکست بخوره، احتمال داره که بهشون درخواست صلح بدیم. اونجا دارن حمله میکنن نامردا. ایول گاریوس بچه تونست اینجا هم بگیره. خب فکر کنم دیگه زمانش رسیده، که بریم از قلعه‌مون دفاع کنیم. هر کی سرباز داشتم پس بده به خودم. ببینیم داستان چیه، اوضاع سربازامون چجوریه. به نظر میاد دیسرشون همچنان اینجا هستش. بذار لژیونر رو بیان که پارتی سایزمون رو بیشتر کنن. 200 شون زره. ایول دوباره سربازا رو بهم بده، نمیخوام سرباز بربر داشته باشیم ما. خب بچه‌ها یه کامل کامل همه چی به نظر میاد درست هستش. دان دان دان. حالا دیگه وقتش رسیده که بریم از قلعه‌مون دفاع کنیم. امیدوارم که جنگ بزرگی اینجا نباشه و امیدوارم که حمله‌شون شروع نشده باشه. جدا میگم. چطور اوزا؟ یه دونه پیشنهاد آزادی هستش. 2600 تا باشه، من موافق هستم. بچه 100% به اینجا حمله میکنن. 125 تا نگهبان داریم. 604 نفر سرباز داره. میخوام اون قلعه‌ای که گاریوس گرفته رو به یکی بدم باشه. من میخوام به این یارو رأی بدم که خود رابطه بهتری باش داشته باشم. هم از این 7 و 11. ایوان ایوان عالیه. خب اوضاع چجوریه؟ آیا میخواید به جنگید یا منتظر میمین که لشکر کمکیمون برسه و دیگه داغونتون کنیم؟ 568 سرباز کمکی داریم. احتمال میدم بچه این آخرین جنگمون با بربرا باشه. فکر کنم بعدش بهشون درخواست صلح بدم. و شما نمی اینجا بیا اینجا مردی که داری اشتباه میزنی، برو باش به جنگ. عجب نامردیه. خب بیا باش به جنگ دیگه، داری چیکار میکنی؟ ببینیم شکستش بدیم تموم بشه دیگه. 780 تا سرباز داری. خب 589 تا سرباز داری، بزنید جنگم با هم دیگه بریم. من فرمانده پیاده نظام رو به عهده میگیرم. اگه موافق باشید بزنید ببینیم من رهبری 320 تا پیاده نظام. خب حالا کل شما بیفتی نه بیفتی دنبال ما. بیاید اینجا، یا شاید بد نباشه بچه ها بگیم بیفتن دنبال ما. افتر می، بیاید دنبال من ببینیم داستان چیه. به نظر میاد که اونم بچا 334 تا پیاده نظام دارن. تعداد پیاده نظام حریفمون هم زیاده. 334 تا سرباز اونجا دارن میبینم که بنرهاشون دیگه دارن دیده میشن. ایول احتمالاً بچه آره بعد این جنگ بهشون درخواست صلح بدم. سرنظامون داره درگیر میشه، همینطور از جناح راستمون هم دوباره سرنظامون درگیر شده. شاید اونجایی که تعداد ما بیشتره امید دارم که ما میتونیم پیروز بشیم. بچه‌ها حس میکنم یه خورده دیگه دارن زیادی ضعیف میشن و جنگیدن در مقابل اینا شاید یه کوچولو هیجانش پایین باشه. به نظر میاد داره بهترین کار میتونه همین باشه که بهشون درخواست صلح بدیم و دیگه بریم با اسرائیل بجنگیم دیگه. آرشرام دارن چیکار میکنن؟ همچنان دارن میان جلو. خب وایسا بجنگ دیگه آرشر. بیاد نظام اینجا بشه. تیرکمدارمون صبر کنین خورده بجنگه. سوارکاراشون از کجا اومدن؟ پس شطور سوار ما رو ببینید بچه‌ها. عجب. خب بمیر نزدیم. ضربه خوبی بچه‌ها به هدش بود. یعنی هدشات کردیم ما طرفو. چی شده؟ سرنظاممون بچه‌ها فرماندهشو از دست داده. یه خود اوضاع زیاد جالبی نیستش اینجا. شیداتون رو میرید بالا، شاید بهتر باشه که یک کشور نزدیک بشیم. من میرم جلو، ترکم دارم با من میان جلو. خب چه وضعشه دیگه؟ سرنظامون نتونست اینا رو یک کاری کنه. ببین بچه سرنظامون همچنان هستن، اولی نتونستن یا شکست بدن متاسفانه. نظممون دارن به هم میزنن. اینجا اوضاع سرباز چجوریه؟ تعداد پیاده نظامش خیلی زیاده. پیاده نظام من حرکت کنم بیان اینجا. خوش آرشامو یه خورده عقب وایسم. ببین تیر کمدارو بچه دقیقا چسبیدم پیاده نظام و این سری جالب نیستش. کجا دارم میفتن دنبال من دوباره؟ خب بید از اینجا بریم بالا. پسر روی موقعیت خوبی دارم بچه، روی این تپه وایساده. اما قرار از پایین بهشون حمله کنیم. احتمالا نیزه‌دارشون راحت بتونن بهمون حمله کنن. فرماندهمون گفته که سورینا شارژ بده. فکر نمی‌کنم الان می‌خوام شارژ بدم. ترجیح میدم که همینجوری شیلوانمون بگیم می‌خوریم نزدیک بشیم بهشون و سعی کنم که جمعیناشون رو بهمون پرتاب کنم. شاید تیر دور به سمتمون میاد. اشبی خودم هم خوبه، اشبی اسبم هم خوبه. پس یه سعی کنیم شما لاین فورمیشن بگیرید، نیزاتون رو پرتاب کنید، کل سربازا جمعیناشون رو پرتاب کنم و هر کاری می‌تونید هدف بگیرید. متأسفانه من شو کیل زیدی نتونستیم ازشون بزنیم. آیا کل نیزه‌ها پرتاب شدن؟ بزنید ببینیم. برای حمله کردن دیگه زمانش رسیده که شارژ رو بدیم و ببینیم چجوری دارن اینا سوراخ میشن. بچا چند نیزه، اوه چه دمیجی زد بچا. نصف اچ پی رفت متأسفانه، نصف فاکینگ اچ پی رفتش. خب این واقعا ترسناکه. چی خورد مگه بچا؟ فکر کنم باید شیلدمون رو دیگه عوض کن. به نظر میاد شیلدمون بچا از نظر دستم زیاد بهم دفاع نمیده. یعنی یه تیر میخوره به دستم اچ پی نصف میشه.
اینجا هم که فرماندهشون رو داریم میبینیم عقب وایساده افتاد زمین بجا و یه دونه نیزه تونستیم بزنیمش. این جبر رو ببین، جبر رو دو دستش میخواست بهمون حمله کنه، برامون دیگه نیزه نمونده. بمیر، شاید تیرکمون‌دار داره. کاش فرماندهی سرمارزم رو به عهده میگرفتم و مستقیم رفتم سراغ تیرکمون‌دارا، چون هرچه تیرکمون‌داراشون دارن سوراخمون میکنن. شاید بعدم شه که تمام دو دستمون رو برداریم. نیزدان اینا کجا رو میزنه؟ همچنان چند تا سوارکار دارن که سرمارزم من نمیدونم داره چیکار میکنه، بچه جنگ نتونسته تموم کنه. اینا رو ببینید، بزن این نامرد و پسر به اون شمشیرش چه بد داره میزنه. تبر دو دست آورده نامرد، لژیونر من بود داشت میزد. خب درستیم عادی بزنیمشون. ایول دفاع کردش. ای چجور داره دفاع میکنه؟ ببین ای دوباره دفاع کرد بچه، دوبار دارم میزنمش داره دفاع میکنه، افتاد زمین. خب بابا دیگه بمیر، دیگه اذیت هم نکن. فرمانده پیدنظامشون رو زدیم. ایول یه خورده ترجیح میدم با این نیزمون هم درگیر بشیم بچه، چجوری دو نفر رو با هم دیگه پرد کرد پایین. به نظر میاد نیزم و بچه یه کوچولو از سبد دو دستمون داره بهتر مانور میده. خب اینم از این سرانوزامون رو چجور در به سمتشون شاری میدن. پیدنظامشون بچه میشه گفتش که داغون شدهش و الان فقط یه سری آرچر براشون مونده. همین من شارژو دادم، نگران نباش. فرموندم دارم یکی دوباره شارژ بده، نگران نباش، ما شارژو دادیم، هیچ مشکلی نیستش اینجا. خب سربازای زیدی براشون نمونده، تیرکمونداراشون میخوان چیکار کنن؟ همشینی میکنن بچا. اچ پی زیدی برامون نم. یه دونه بهم تیر بزنم مردم بچا، یه دونه تیر بخوره بهمون مرده. بذار خود همشینی کنیم، پس نمیخوام این جنگ بیافتیم مثل همین. بگیر دو تا رو با هم دیگه. مرتی که سربازای ما رو خف میکنید. اوه چند سرباز تیرکموندار داره، سربازای زیدی براشون نمونده. اینو ببینید که میخواد با جوانیش منو بزنه. خب بچه به نظر میاد واقعا تعداد سربازاشون دیگه خیلی کم شده، همشون دارن عقب نشینی میکنن. آره ایبی نداره، بذار فرار کنم، مشکل پیش نمیاد. زود باشید اونم از اونجا بزنید دیگه، نکنه با خودم بیام اونجا. تموم شد جنگ. آره بچه جنگمون تموم شد، تبریک میگم. دشمنمون فرار کرده، یه خورده تلفات داشتیم ولی خب مشکلی نیستش، یه خورده تلفات هم خب پیش میاد دیگه. حالا تو آزادی که بری، تو زندانی من هستی، تو آزادی که بری و یه خورده دوباره اسکیل چارمون بیشتر شدش، زندانی رو بگیریم از اینجا. نظرتون چیه؟ بهشون درخواست صلح رو بفرستم؟ حس میکنم بچه نمیتونم به جنگ دیگه، این جنگ یه خورده لذتش داره کم میشه. حالا یه موافق باشید به اوضاع پادشاهی ما یه نگاهی بندازید. ببین بچه ها، پادشاهی بربرها واقعا دیگه اوضاعشون داره خراب میشه و 3000 تا فرق قدرت دارن، در صورتی که قدرت ما 7000 تا هستش. فکر نمیکنم با این اوضاع بتونه کاری در مقابل ما انجام بده. اگه بخوایم باشون صلح کنیم مجبور میشه که به ما 3200 هم خراج پرداخت کنه. من یکی از خدامه و گاریوس رو دارم میگم که به نظر میاد با این عزیز زیاد موافق نیستش. اگه من بخوام از گاریوس حالا حمایت کنم یه خود رابطه هم باش خوب میشه، ولی بچه ها همچنان این قرار تصویب بشه. پس یه کوچولو از گاریوس حمایت کنیم و تصویب شد دیگه بچه قرار باشون صلح کنیم. خدا رو شکر چون واقعا ضعیف شده بودن، نمیتونستن بجنگن. حالا اینجا رسیدیم به پادشاهی ازرا یا عرب ها که نسبتا قدرت زیادی دارن و 5200 قدرت کلشون هستش. ایوان خب بچه ها بزنید بریم به سمت سرزمین عرب ها، ببینید داستان چیه، میتونیم حرکتی بزنیم. چند لشکر اینجا داریم بچه ها؟ ببینید 580 تا سرباز اینجا هستش، 500 تا دیگه اینجا و 500 تا هم دوباره این سمت. بابا یه چیزی که کلا فراموش کردم، قرار رو بریم به سمت سرزمین وایکینگی تبر بخریم. بیاید یه کاری کنیم بچه، شاید بتونیم از اینجا یه گرزی، یه شمشیر دو دستی چیزی پیدا کنیم که نحوه جنگیدنمون یه خورده عوض کنیم. نمیخوام تکراری به نظر برسه و اگه موافق باشید بریم تو قسمت تجارت کل آیتممون رو بفروشیم بره. بعدش آیا میتونیم یه شمشیر پیدا کنیم؟ یه همچین شمشیر میخوام که بلند باشه. خب بچه دارم میگم که نه تنها بلنده بلکه خمیده هم هستش، حالا میتونم ازش استفاده کنم. همینطور ما اینجا چکش شدیم که نه به دردم نمیخوره، بلکه بچه گرز میخوام. من تا حالا با گرز نجنگیدم، میتونی با همگی امروز بشه نگاهی بندازیم مثلا به درد میخوره یا نه. همینطوری دونم سپر وردارم و ایول ایول. بعدش میتونیم به نادیا بچه دونم تیر کمون بدیم. از اونجایی که این دختر اسکیلای خیلی خوبی روی بووی آرچری داره بچه، احتمالا میتونم تیر کمون خیلی خوب مانور بده، پس تیر کمون خودم میدم بهش. و تجهیزاتی که داره بچه خیلی خفنه، تجهیزات خود من اون همه دیگه خفن نیستش، مخصوصا زرهمون که هیچونه دفاعی نداره. پسر اینو تیر به دستم میخوره میفتم زمین. متاسفانه بعد بدم که اینجا زرهای خفنی نداریم، نمیتونم کاریش کنم. شاید بهتر بشه که بعدا یه سری بزنیم بهش دیگه. باشه یه از دان اینجا. خب یه خورده پول خرج کردیم، مشکلی نداره. یه خورده پول که هیچ مشکلی برامون درست نمیکنه، میتونم چند تا هم سرباز بخرم. سربازای زیادی اینجا نیستش راستش بخواد بچه، چون جنگ دوباره در مقابل ازرایی ها شروع شده. اینجا قرار خیلی برن و بیان. کی به اینجا حمله کرده؟
به نظر میاد ارتش اینا به اینجا حمله کرده. خب میخوان این گله هم به یکی بدم. باشه میتونیم مثلا به این یارو بدیم که قلعه نداره، اینم از این خورد دیگه از نفوذمون استفاده کردیم و هیچونه غذایی متاسفانه بچا ندارم، قلعه‌تون داره تموم میشه. اوکی، شاید بهترین کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که سریع از اینجا خورده قلعات بخریم و منتظر نیروی کمکی باشیم دیگه. بچا اینجا ما چند تا ارتش داریم که اگه بهمون ملحق بشن همیشه درست میشه. به شهرمون حمله شدش، به شهر من حمله شدش، باورم نمیشه. خب اگه اینجوری باشه سریع خورده بهم گلات بده بچه، باید راهی سفر بشیم دوباره. فکر کنم این تعداد کافی باشه. اگه موافق باشید باید راهی سفر بشیم. بذارید بچه ها، نمیتونم یه ارتش دور خودم جمع کنم، ارتشی که نفوذش کمی بخواد و سربازه زیادی داشته باشه. 54 تا نفوذ میخواید چه خبره؟ حالا شما دوتا هم بیایید فعلا. ما الان حتما بچه به سربازه زیادی نیاز داریم. اینم که از خوزیتیا یا عرب ها هستش، نه نمیخوام، بیخیال. هرجی میدم یه ارتش رومی دور خودمون جمع کنیم، میتونیم حرکتی بزنیم سریع به ملحق بشی. زود باش بیا کمکم کن. خب مگه نمیبینی اینجا توی محاصره هستش؟ جنگشون شروع شده. آره بچه، به نظر میاد جنگشون شروع شده. تعداد سربازایی که اینجا داریم چند تاست؟ تعداد سربازایی که اینجا داریم 153 تا سرباز هستش و به کاروانمون هم حمله شدش به نظر میاد. خب بریم برای جنگیدن. نمیدونم بچه، شاید بهتر باشه که منتظر نیروی کمکی هم باشیم. با این تعداد بخوام بهشون حمله کنم به نظر جنگ زیبایی نمیاد. الان احتمالا بهترین زمان باشه بزنید ببینیم این داستان چیه. 665 تا سرباز در مقابل 504 بزنید ببینیم. اوکی، حالا می‌رسیم اینجا که فرمانده پیاده نظامو به کی باید بدم. فرمانده پیاده نظام دست این باشه که لیدرشپ بالایی داره، همینطور فرمانده سوارکاران هم که میتونه دست این شخص باشه. خب جان متاسفانه برادرمون دیگه کنارمون نیستش و یا اول فاز بچا 100 و چند تا سوارکار داره؟ 170 تا سوارکار داره. متحدامو دارم میرم برای حمله کردن بهشون. خب شما هم یه جلو ببینم حالا میشه کاریش کرد. امیدوارم که بهشون حمله نکنن چون بچه اوزه ما جون نیستش که بتونیم توی حمله شکستشون بدیم. روز فرمشن بگیرید. 70 تا هورس آرچر چه خبره مگه؟ آرچر همه شروع به شلیک کردن کردن. دارن بچه ها سوارکارو هورس آرچرشون رو میزنن. کلی سوار نظام، کلی سوار نظام گفتی دنبال من پی نظام نزدیکتر باشه. یو بچه هورس آرچرش خیلی زیاده، سوارکاراش خیلی زیاده. بمیر مرد حکیشون رو تونستیم بزنیم. اول این هم از تو که داره با جویناشون به سمتمون شلیک میکنه. خب کلی سوارکارا به جنگید، فعلا به جنگید میشه چیکارش کرد. ولی خب بچه باید حواستن باشه که سمت پیر نظامشون نرن. یا اونجا رو ببینی چند هورس آرچر داره. این مواظب باش، مواظب باش نمیرید. خب پیر نظام شیلد فرمیشن، نه جوینی پرتاب نکنید، شیل فرمشن بگیرید. فقط هورس آرچرامونم ببخشید، آرچرامونم که یه خورده اینجا توی این حالت پخش بشم یه خورده بیرد نزدیکتر. یاو سوان نظام من بیافتی دنبال من، سوان نظام بهمون حمله کردش. بچه پاره قراره بشیم، بس خدا قراره پاره بشیم. وای قراره پاره بشیم، بعدم قراره پاره بشیم. خب سوان نظام من سریعتر بیا دنبالم، نذار اینجا اینجوری بزننمون. سوارکاراشون آرچرام رو به خدا خوردن. خب کل سوار نظام بزنید بریم برای حمله کردن. پیاده نظام بیاد لاین فورمیشن بگیرید. پیاده نظام جمعیتون رو پرتاب کنید و اگه آماده باشید بزنید بریم برای حمله کردن. دیدون بهمون جولین خوردش بچه ها، نذارید بابا جولی این سوارکارش رو بگیره. یکی پسر آرچنامو خوردن. یا اول از اینجا رو ببینید بچه، اینو از مغلا هم بدترم به خدا. ای کاش تبر دو دستم رو نمیدادم، برای اینکه تبر دو دست میتونست عالی باشه. خب داریم سوراخ میشیم، متاسفانه باید بگم که داریم سوراخ میشیم و فرمانده پیاده نظامون از دست دادیم. فرمانده پیاده نظامون هم که از دست رفتش. آرچرامون زیاد دوزای جالبی ندارن، همینجوری هم به سمتمون حمله ور میشن و بچا فرمیشن پیاده نظامون داره داغون میشه. خب سرنظامشون خیلی راحت به سمتمون حمله ور میشن، ما سرنظامی نداریم بخوایم باشون درگیر بشیم. پسر یعنی واقعا میگم رومیا در مقابل خوزیت و این عربا همیشه ضعیف بودن بچه، این سوارکاراشون خیلی قوی در صورتی که سوارکاران ما همیشه ضعیف بودن. نادیا نیست، موضوع خودت باش لطفا، موضوع خودت باش. خب این هم از این که یکم تونستیم خودمون بزنم. اگه توجه کرده باشی بچه سوار نظامشون رو خودم داغون کردم و اگر نه سوارکارای ما نتونستن اون همه که باید مانور بدن. یه هم از این که یکم تونستیم اینجا بزنیم. آرچرام رو یک کار کنیم بچه، نظرتون چیه؟ آرچرامون رو بیاریم اینجا یه خورده فرمیشن بدیم بهشون، یه خود اوضاع بهتری بهشون بدیم. پیرنزمون داره اینجا جنگ رو میبره. شمشیر من کجاست؟ گرز من کجاست؟ نویز گرز رو ببین چه دمیجی زد، دو نفر رو با هم دیگه گرزمون زد. انتظار همچین چیزی رو نداشتم. نایس. ولی خب بچه رنجش خیلی کوتاهه. شمشیر هم چطور؟ اوه اوه آرچرشون رو ببینید.
اگه سرمایه نظام داشتم، اگه سرمایه نظام یا دوباره اومدم، اگه سرمایه نظام داشتم رفتم سراغ آرچراشون الان. خب اینم از این. مثلا نزن دیگه، نزن نامرد. کیو داری هدف میگیری آخه؟ خب اوزای چند چجوری بچه بیدی خود از نزدیک بینی ها یه نگاهی بندازیم. آرچری که برامون نمونده نبود متاسفانه، تریک همون داریم نداریم و سربازامون دارن پخش میشن. اینجوری بوده که بچه ما تا این لحظه 228 تلفات داشتیم، 346 نفرشون رو زدیم، ولی احتمالا از اینجا بعد خب تلفاتمون خیلی بیشتر بشه. تونستیم هورسارشارشون رو بزنیم، ایول تونستیم هورسارشارشون رو بزنیم. آرچرامون اینجا خب یه خورده فرمیشن گرفتن و سوارکاراشون رو بچه من خودم زدم، یه انصافا من خودم سوارکاراشون رو زدم. ببین 16 تا از سوارکاراشون رو خودم من زدم. این چه شهرتی بهمون داد. جنگ زیبایی بود. میتونم بگم که از اینجا بعد یه خورده قرار شرایطمون سخت بشه، مخصوصا جنگیدن در مقابل عرب‌ها. نگم براتون، تو زندانی من هستی، تو هم زندانی من هستی، من این عربا رو ول نمی‌کنم بچه، اصلا ولشون نمی‌کنم. کل اینا رو بیاید آپگرید کنیم، همه سربازا لول بالا بشن و دان دان دان. خب کاری که الان من باید انجام بدم اینه که دوباره وارد شهر تجاری بشیم. فکر نمی کنم تا اونجا بتونم برسم، سرعتمون خیلی پایینه. دوستم که چند تا از اینجا سرباز استخدام کنم، چیزی نداریم و بعد بریم از حلمون دفاع کنیم. بچه فکر نمی کنم تا اونجا بتونم برسم. نادیا بچه دار شد؟ نه هنوز بچه دار نشده و یکی از برادران یا خواهرامو به سن 14 سالگی رسیده. خب هرچی غنیمت جنگی داریم بفروشیم بره. آره غنیمت جنگی رو بفروش بره، بعدش بریم تو بخش تجارت برده و زندانیامون دوباره بفروشیم بره. آیا میتونیم سربازی هم بخریم؟ نه سرباز نمونده. خب بچه ها باید راهی غنمون بشیم. 504 تا سرباز داریم، امیدوارم که بتونیم از اینجا دفاع کنیم، امیدوارم که به موقع برسیم. بیاید ببینیم میتونیم آیا از شهرمون دفاع کنیم، بیاید که میتونیم یه حرکت دیگه بزنیم. بچه ها من از همین میتونیم اینجا سیو بگیریم و ببینیم 60 سرباز دور خودمون جمع کردیم که بریم از شهر من دفاع کنیم. نظرتون چیه بچه ها؟ به نظرم یه دوزه خوبی داریم و روزانه دارم 2000 تا سود به دست میارم. 2000 سود از کجا داره میاد؟ مغازه‌مون احتمالاً باید خب پول خوبی به ما پرداخت کنه. آره بچه ها ببینید، دو تا مغازه جواهرات فروشی، دو تایی با هم دیگه نزدیک 400 تا دارن بهم پرداخت میکنن. همینطور میخونم هم یه سود عالی داره بهمون میده. میتونم بگم عالیه، همه چی عالیه. خلاصه که بچه‌ها اگه دوست داشتین ویدیو رو میتونید یه لایک محکم بکوبید، هر نظری پیشنهاد انتقادی داشتید توی کامنت ها بنویسید. کاروان تجاری من که دوباره سودشون خیلی عالی هستش. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. دمتون گرم فعلا. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. پارت بعدی با هم بریم از اینجا هر جوری شده دفاع کنیم. خدا نگهدار دوستان.